به نام خالق هستی، اثر مرکب، فصل دوم، پارت 3. گلف باز برتر 5 برابر بهتر نبوده است. او حتی 50% بهتر یا 10% هم بهتر نیست. در واقع اختلاف بین میانگین امتیازات او فقط 2.7% بهتر است. با این حال نتایجش 5 برابر بیشتر و بهتر است. این قدرت عوامل کوچکی است که کم کم جمع شده اند. این عوامل بزرگ نیستند که در پایان جمع می شوند، بلکه این صدها، هزاران یا میلیون ها عامل کوچک است که عادی را از خارق العاده جدا می کند. برای تبدیل شدن به کسی که ضربه های بهتری می زند به چیزهای کوچک بیشماری نیاز دارد که فرق می کند با پوشیدن آن لباس ورزشی سبز رنگ که برایتان شانس می آورد. اجازه دهید چند مثال از ثبت تغییرات کوچکی را به شما نشان بدهم که باعث نتایج بزرگی شده اند. قدم زدن در شرکت. من به مدیر اجرایی یک شرکت به نسبت بزرگ که فروش سالانه‌اش بیش از 100 میلیون دلار بود مشاوره می دادم. فیلیپ کارآفرین و مؤسس شرکت بود. شرکت کارش را خوب انجام میداد، اما من بی‌تعهدی، بی‌اعتمادی و نبود اشتیاق را در فرهنگ سازمانی شرکت او تشخیص دادم. از این موضوع خیلی تعجب نکردم، چون فهمیدم فیلیپ بیش از 5 سال است که به تعدادی از بخش‌های شرکتش هیچ سری نزده است. او با بیش از 80% از کارکنانش هیچ وقت رو در رو صحبت نکرده بود. همراه تیم مدیریتیش در یک حباب زندگی می کرد. از فیلیپ خواستم فقط یک تغییر کوچک را دنبال کند. هفته‌ای 3 بار باید از دفتر کارش خارج شود و در ساختمان شرکت قدم بزند. هدفش این بود که حداقل 3 نفر را پیدا کند که کارشان را درست انجام می دادند یا چیز خوبی درباره‌شان شنیده بود و بعد مراتب قدردانی خودش را شخصاً به آنها اعلام کند. این تغییر کوچک در رفتارش کمتر از 1 ساعت در هفته از او وقت می گرفت، ولی در طول زمان تأثیرات بزرگی داشت. کارمندانی که فیلیپ از آنها قدردانی کرده بود شروع کردند به تلاش بیشتر تا تقدیر بیشتری کسب کنند. بقیه کارمندان هم با دیدن این که تلاش بیشتر دیده و تقدیر می شود شروع کردند به بهتر کار کردن و تلاش بیشتری از خودشان نشان دادند. اثر موجی ناشی از نگرش جدیدشان به تعاملات و برخوردهایشان با مشتریان سرایت کرد و باعث شد که تجربه مشتریان بهتر شود و در نتیجه کسب و کارشان رونق بیشتری را تجربه کند و همین موضوع به نوبه خود غرور افتخار کارکنان را بیشتر کرد. در طول یک دوره 18 ماهه این تغییر ساده فرهنگ شرکت را 180 درجه تغییر داد. سود خالص شرکت طی همین دوره با استفاده از همان تعداد کارکنان و بدون سرمایه گذاری اضافی در بازاریابی بیش از 30% بیشتر شد. تمامشان به این خاطر بود که فیلیپ متعهد شد یک کار کوچک و به ظاهر ناچیز را در یک دور زمانی مدام انجام دهد. درخت پول. 12 سال قبل یک دستیار فوق‌العاده داشتم به نام کاتلین. در آن موقع سالانه 40,000 دلار حقوق می گرفت. در یکی از سخنرانی‌هایم درباره کارآفرینی و ایجاد ثروت، او بیرون اتاق سخنرانی مشغول اداره میز پذیرش بود. هفته بعد از آن سمینار به دفتر کارم آمد و گفت آن روز شنیدم که می گفتید 10% از هر پولی را که کسب می کنید پسنداز کنید. به نظرم خیلی ایده جالبی است، اما برای من غیر ممکن است که بتوانم چنین کاری انجام دهم. این کار کاملا غیر واقع بینانه است. و بعد درباره تمام صورت حسابها و تعهدات مالیش با من صحبت کرد. بعد از
اینکه تمام آن موارد را روی کاغذ نوشت، کاملا معلوم بود که تا پایان ماه واقعا هیچ پولی برایش باقی نمیماند. گفت من افزایش حقوق میخواهم. به او گفتم من کاری بهتری برایت انجام میدهم. به تو یاد میدهم چگونه ثروتمند شوی. این پاسخی نبود که منتظرش باشد، ولی موافقت کرد. به کاتلین یاد دادم چگونه مخارجش را ثبت کند و او شروع کرد به ثبت کردن آنها در یک دفترچه یادداشت. به کاتلین گفتم یک حساب پسنداز جداگانه و فقط با $33، یعنی تنها 1% از درآمد ماهانش افتتاح کند. بعد به اون نشان دادم که چگونه در ماه بعد با $33 کمتر زندگی کند. جای اینکه هر روز به بوفه طبقه پایین برود و ساندویچ، چیپس و نوشابه سفارش دهد، هفته‌ای فقط 1 روز ناهارش را از خانه بیاورد. ماه بعد او را مجبور کردم که 2%، یعنی $67 از درآمد ماهیانه‌اش را پسنداز کند. او با تغییر سرویس اشتراک تلویزیون کابلیش $33 دیگر را پسنداز کرد. ماه بعد پسندازش را به 3% افزایش دادیم. ما اشتراک مجله پیپل او را لغو کردیم. حالا موقع مطالعه درباره زندگی خودش بود، نه دیگران، و به جای هفته‌ای 2 بار به استارباکس رفتن، به کاتلین گفتم که قهوه و سایر مخلفات را بخرد و قهوهش را در دفتر کارش درست کند. بعدها از این ایده خیلی بیشتر خوشش آمد. من هم همینطور. در پایان سال کاتلین 10% از هر $1 که را در می آورد بدون ایجاد اثری محسوس در شیوه زندگیش پسنداز می کرد. شگفت زده شده بود. همان عمل منظم روی جنبه‌های دیگر زندگیش هم اثر موجی داشت. محاسبه کرد که چه مقدار از پولش را صرف سرگرمی‌های بیهوده می‌کند و در عوض شروع کرد به سرمایه گذاری آمپول روی رشد و پیشرفت شخصیش. بعد از پرورش فکرش با برنامه‌های الهام بخش و آموزشی، خلاقیتش خیلی زیاد شد و چندین ایده جالب به من داد درباره کسب درآمد بیشتر و صرفه‌جویی در منابع سازمان. طرحی به من داد که در اوقات فراغتش روی آن کار کرده بود و از من خواست با توجه به استراتژی هایی که سودآوریشان ثابت می شد 10% از کل هزینه های کاهش یافته و 15% از کل درآمدهای جدید را به او بدهم. در پایان سال دوم او بیش از $100,000 در سال درآمد داشت و این علاوه بر آن پایه حقوق $40,000 بود. سرانجام کاتلین کسب و کار خودش را راه انداخت و شرکت را ترک کرد. 2 سال پیش کاتلین را اتفاقی در فرودگاه دیدم. حالا سالانه بیش از $250,000 درآمد داشت و با پولی که پسنداز کرده بود بیش از $1,000,000 دارایی داشت. 1 میلیونر بود. تمام اینها فقط با انتخاب برداشتن 1 گام کوچک و پسنداز $33 در ماه شروع شد. زمان خیلی مهم است. هرچه زودتر شروع به ایجاد اینجور تغییرات کوچک کنید، اثر مرکب با قدرت بیشتری به نفع شما کار می کند. فرض کنید دوستتان در سن 23 سالگی و بعد از فارغ التحصیلی از دانشگاه، وقتی که در اولین شغلش مشغول به کار شد، به نصایح دیو رمزی گوش میداد و شروع به پسنداز ماهیانه $250 در حساب بیمه بازنشستگی می کرد. از طرف دیگر شما تا سن 40 سالگی پسنداز کردن را شروع نمی کردید یا قبلا شروع به پسنداز می کردید، ولی چون سود زیادی در آن نمی دیدید موجودی حساب بازنشستگیتان را خالی می کردید.
وقتی دوستتان 40 ساله می شود دیگر مجبور نیست حتی $1 هم پس انداز کند و در سن 67 سالگی بیش از $1,000,000 خواهد داشت که البته با بهره مرکب 8% بیشتر می شود. در مقابل شما از سن 40 سالگی تا زمانی که به سن 68 سالگی برسید ماهانه $250 سرمایه گذاری می کنید. یعنی تا سن معمول بازنشستگی تأمین اجتماعی برای آدم‌هایی که بعد از سال 1960 به دنیا آمدند. این یعنی در مقایسه با 17 سال او شما به مدت 27 سال پولتان را پسنداز می کنید. وقتی بازنشسته می شوید شما کمتر از $300,000 خواهید داشت، در حالی که $27,000 بیشتر از دوستتان سرمایه گذاری کرده اید. با اینکه پولتان را در سالهای بیشتری پس انداز کرده اید و پول بیشتری هم سرمایه گذاری کرده اید، فقط با کمتر از 1/3 پولی که می توانستید داشته باشید کارتان را پایان می دهید. این اتفاق وقتی می افتد که از رفتارها، عادتها و کارهای ضروری غافل می شویم یا انجامشان را عقب می اندازیم. برای شروع اقدامات کوچک و جزئی که شما را در مسیر رسیدن به اهدافتان هدایت می کند، منتظر فردا نباشید. آیا با خودتان می گویید خیلی دیر به این فکر افتاده اید و دیگر هرگز نمی توانید به آن نقطه برسید؟ این فقط یک فکر منفی و ناامید کننده دیگر است و وقت آن رسیده که این گونه فکرها را دور بریزید. برای به دست آوردن مزایا و منافع اثر مرکب هیچ وقت دیر نیست. فرض کنید همیشه می‌خواستید پیانو بنوازید ولی احساس می‌کردید برای این کار خیلی دیر است چون به حدود 40 سالگی رسیده اید. ولی اگر همین حالا شروع کنید، وقتی بازنشسته می‌شوید ممکن است یک استاد پیانو باشید چون 25 سال در حال نواختن پیانو بوده اید. مهم این است که همین حالا شروع کنید. هر عمل بزرگ و هر ماجراجویی خارق‌العاده با برداشتن قدم‌های کوچک شروع می‌شود. اولین قدم همیشه سخت‌تر از آن چیزی است که واقعاً هست به نظر می‌رسد. اما اگر 25 سال خیلی زیاد باشد چطور؟ اگر شما فقط برای 10 سال زمان یا صبر داشته باشید چطور؟ برایان تریسی در کتاب نقطه کانونی نشان داد که چگونه می توانید هر جنبه‌ای از زندگیتان را که می خواهید تا 1000% بهبود ببخشید، نه 10% یا حتی 100%، بلکه 1000%. اجازه دهید خلاصه از آن را برایتان توضیح دهم. تمام کاری که باید انجام دهید این است که در هر روز کاری خودتان، عملکردتان، بازدهتان و درآمدتان را 0.1%، 1/1000 بهتر کنید. حتی می توانید تعطیلات آخر هفته را هم در نظر نگیرید. همین فقط 1/1000 فکر می کنید بتوانید از عهده این کار برآیید؟ البته همه می توانند. واقعاً ساده است. اگر در هر روز کاریتان این کار را انجام دهید، در نتیجه در هر هفته به اندازه 0.5% بهتر می شوید که می شود 2%. در هر ماه و مرکب می شود و به 26% در هر سال می رسد. یعنی درآمدتان هر 2.9 سال 2 برابر می شود. در سال 10 می توانید 1000% آنچه حالا انجام می دهید و درآمد دارید به دست آورید. شگفت‌انگیز نیست؟ مجبور نیستید 1000% بیشتر تلاش کنید یا 1000% زمان بیشتری کار کنید. فقط روزی 1/1000 بهتر شوید. همین. موفقیت 2 نیمه ماراتون است. خانم بورلی
فروشنده یک شرکت نرم افزارهای آموزشی بود که من مشغول کمک برای بهتر شدن شرایط آن بودم. یک روز درباره یکی از دوستانش با من صحبت کرد که قرار بود آخر هفته بعد در یک مسابقه 2 نیمه ماراتون شرکت کند. بورلی که به شکل قابل توجهی اضافه وزن داشت با اطمینان کامل به من گفت من هیچ وقت نمیتوانم چنین کاری انجام دهم. با بالا رفتن از فقط یک پله نفسم میگیرد. گفتم اگر بخواهی میتوانی انتخاب کنی کاری را که انجام دهی که دوستت در حال انجامش است. او حرفم را رد کرد و گفت به هیچ وجه امکان ندارد. اولین قدم من کمک به بورلی برای پیدا کردن انگیزه‌اش بود. خب بورلی، چرا می‌خواهی در 2 نیمه ماراتون شرکت کنی؟ تابستان آینده مراسم 20مین سال فارغ التحصیلیم از دبیرستان برگزار می‌شود و می‌خواهم در آن مراسم شگفت‌انگیز به نظر برسم. اما از 5 سال پیش که دومین فرزندم به دنیا آمد دچار اضافه وزن خیلی زیادی شده‌ام. نمیدانم چطور میتوانم این کار را انجام دهم. عالیه، حالا یک هدف مهیج داشتیم، اما من با احتیاط پیش رفتم. اگر تا به حال تلاش کرده باشید که وزنتان را کم کنید، شاید بدانید که معمولاً چه اتفاقی میافتد. عضو یک باشگاه خیلی گران قیمت می شوید و شانستان را با مربیان شخصی، تجهیزات ورزشی جدید، لباسهای ورزشی جدید و زیبا، کفشهای ورزشی فوق‌العاده امتحان می کنید. 1 هفته به شدت و با اشتیاق ورزش می کنید و بعد دستگاه ورزشی خانه تان را تبدیل می کنید به یک چوب لباسی. باشگاه ورزشی را فراموش می کنید. کفش‌های ورزشیتان هم در یک گوشه خاک می خورند. می خواستم روش بهتری را با بورلی امتحان کنم. می دانستم اگر بتوانم او را مجبور کنم که فقط یک عادت جدید را انتخاب و دنبال کند، احتمالاً مصمم می شود و تمام رفتارهای دیگرش هم خود به خود درست می شود. از بورلی خواستم تا با ماشینش اطراف محل زندگیش دور بزند و یک مسیر دایره‌وار 1 مایلی در خیابانهای اطراف آنجا پیدا کند. بعد به او گفتم در 2 هفته آینده 3 بار در این مسیر پیاده روی کند. توجه کنید از اون نخواستم این 1 مایل را با دویدن شروع کند. در عوض وظیفه جزئی و راحتی به او محول کردم که تلاش زیادی نمیخواست. بعد برای 2 هفته آینده از او خواستم که هفته‌ای 3 بار در آن مسیر پیاده روی کند. او هر روز انتخاب می کرد که به این تمرین ادامه دهد. بعد به بورلی گفتم تا جایی که به سختی نمی افتد و احساس ناراحتی نمی کند آهسته دویدن را شروع کند و بعد به محض اینکه احساس تنگی نفس به او دست داد بایستد و به پیاده روی ادامه دهد. از او خواستم تا وقتی بتواند 1/4 مسیر، بعد 1/2 و بعد 3/4 آن 1 مایل را بدود به این کار ادامه دهد. 3 هفته دیگر طول کشید تا او بتواند 1 مایل کامل را بدود. بعد از 7 هفته توانست تمام آن مسیر را بدود. شاید این زمان برای یک چنین پیروزی کوچکی خیلی طولانی به نظر برسد. درست است، نصف 2 ماراتون 13 = 1 مایل است و 1 مایل مقابل آن چیزی نیست. مهم این بود که بورلی متوجه شد انتخاب او برای داشتن اندامی متناسب نیروی چراییش به زودی آن را توضیح می دهم. در مراسم تجدید دیدار به عادتهای جدید سلامتیش منجر شد. اثر مرکب به حرکت در آمده و فرایند معجزه آسایش را شروع کرده بود. پس از آن از بورلی خواستم تا هر بار تمرین مسیرش را به اندازه 1/8 مایل افزایش دهد. یک افزایش تقریبا نامحسوس، شاید فقط 300 قدم بیشتر. در عرض 6 ماه او بدون هیچ ناراحتی 9 مایل می دوید. در 9 ماه
او به طور منظم 13.5% مایل، یعنی کمی بیشتر از مسیر 2 ماراتون را به عنوان بخشی از رویه تمرینیش می‌دوید. با این وجود چیزهای مهیج‌تر آنهایی بودند که در جنبه‌های دیگر زندگیش اتفاق افتادند. بورلی هوس خوردن شکلات، وسوسه مادام العمرش و غذاهای چرب و سنگین را از دست داد. افزایش انرژی که او از انجام ورزش‌های قلبی و عروقی و عادت‌های غذایی بهترش احساس می‌کرد، به او کمک کرد تا با شور و اشتیاق بیشتری سر کارش حاضر شود. در همان دوره عملکرد فروش او 2 برابر شد که برای من هم عالی بود. همانطور که در فصل قبل دیدیم، اثرات موجی این همه تحرک اعتماد به نفس او را بالا برد و باعث شد نسبت به همسرش مهربانتر شود و رابطهشان پرشورتر از اوایل ازدواجشان شود، چون انرژی بیشتری داشت. تعامل او با فرزندانش فعالتر، شادابتر شد. متوجه شد که دیگر برای وقت گذرانی با دوستانی وقت ندارد که بعد از کار برای خوردن غذاهای چرب و اشتها آور و نوشیدنی دور هم جمع می شدند. او عضو یک باشگاه ورزشی شده بود و در آنجا دوستان جدیدی پیدا کرده بود که این موضوع باعث انتخاب‌ها، رفتارها و عادت‌های مثبت بیشتری در او می‌شد. بعد از اولین گفتگویمان در دفتر کارم و تصمیم بورلی برای پیدا کردن نیروی چراییش و متعهد شدن به انجام مجموعه‌ای از گام‌های کوچک او، بیش از 40 پوند از وزنش را کم کرد و به یک بیلبورد تبلیغاتی متحرک برای زنانی تبدیل شد که در جستجوی خوش‌اندامی و اعتماد به نفس هستند. امروز بورلی به اندازه 1 ماراتون کامل می‌دود. زندگی شما محصول انتخاب‌های لحظه به لحظه شماست. در سیدی موفقیت شماره می 2010 جیلیان مایکلز، مربی بدنسازی برنامه تلویزیون بزرگترین بازنده، یکی از داستان‌های الهام بخش دوران کودکیش را با من در میان گذاشت. وقتی بچه بودم مادرم یکی از این بازی‌های شکار تخم مرغ رنگی روز عید پاک را برایم راه انداخته بود. من اطراف خانه می گشتم و وقتی به تخم مرغ‌های پنهان شده نزدیک می شدم می گفت اوه گرم شدی. وقتی به آنها خیلی نزدیک می شدم می گفت اوه آتش گرفتی و وقتی از تخم مرغ‌ها خیلی دور می شدم می گفت اوه سرد شدی، داری یخ می زنی. من به شرکت کنندگان مسابقه یاد می دهم که به صورت لحظه به لحظه درباره خوشبختی و هدف نهاییشان فکر کنند. اینکه چگونه هر انتخابشان و هر تصمیمی که در این لحظه می گیرند آنها را به هدف نهاییشان نزدیکتر می کند یا از آنها دورشان می کند. از آنجایی که همه دستاوردهای شما نتیجه انتخابهای لحظه به لحظه شماست، با تغییر این انتخابها قدرتی باور نکردنی برای تغییر زندگیتان خواهید داشت. انتخابهای شما گام به گام و روز به روز اقداماتتان را شکل می دهند تا وقتی که آنها به عادتهایتان تبدیل می شوند. تکرار آنها را دائمی و همیشگی می کند. شکست خوردن یک عادت است، پیروز شدن هم همینطور. حالا بیایید عادتهای برنده شدن را دائم در زندگیتان تزریق کنید. عادتهای مخرب را حذف کنید و عادتهای مثبتی را که نیاز دارید ایجاد کنید و در این صورت می توانید زندگیتان را به هر مسیری که آرزویش را دارید هدایت کنید. به گستره بزرگترین تصوراتتان اجازه دهید به شما نشان دهم که چگونه به خدمت گرفتن اثر مرکب خلاصه گام‌های عملی.
در زندگیتان با کدام جنبه، شخص یا شرایط بیشترین مشکل را دارید؟ شروع کنید به یادداشت کردن تمام جنبه‌های آن وضعیت که به خاطرشان سپاسگزار هستید. از هر چیزی که قدردانی شما از آن شرایط را تقویت می کند و افزایش می دهد فهرستی تهیه کنید. در کدام جنبه از زندگیتان 100% مسئولیت موفقیت یا شکست وضع موجودتان را نمیپذیرید؟ 3 کاری را یادداشت کنید که قبلا انجام داده اید و همه چیز را خراب کرده اید. 3 کاری را یادداشت کنید که قبلا باید انجام میداده اید ولی انجام نداده اید. 3 اتفاقی را بنویسید که برایتان رخ داد و شما به درستی واکنشی نشان نداده اید. 3 کاری را یادداشت کنید که همکنون می توانید انجام دادنشان را شروع کنید و با انجامشان مسئولیت نتایج زندگیتان را در دست بگیرید. در یکی از جنبه‌های زندگیتان که می‌خواهید آن را بهتر کنید، مثل درآمد، تغذیه، تناسب اندام، درک دیگران، تربیت فرزندان و غیره، شروع به ثبت پیگیری حداقل یکی از رفتارهایتان کنید. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.